در ادامه تشییع شهدای گمنام 8 سال دفاع مقدس، تمام ایران باز هم رنگ و بوی حماسه و ایثار به خود گرفت. در تهران هم مردم قدردان بار دیگر به بدرقه 2 شهید گمنامی رفتند که جزء پیکرهای 150 شهید بودند و به عنوان شهید گمنام در شهرک چیتگر و در جوار مسجد فاطمه الزهرا خاک سپاری شدند. همین 2-3 روز قبل بود که 150 شهید والا مقام در مراسمی با شکوه تشییع شد. حالا این روزها هر شهر و دیاری میزبان هر یک از این شهیدان هستند. مردم هم یه جور قدردانند. خبرم رسیده که در استانهای ایلام، اردبیل، هرمزگان، اصفهان، سمنان، خراسان شمالی، چهارمحال و بختیاری و گیلان شهدای گمنام در مراسمی با شکوه تشییع شدند. امروز هم در یکی از مناطق مسکونی تهران خانواده‌های ارتش با جان و دل از 2 شهید گمنام استقبال کرد. 2 تا جوان 18 ساله و 22 ساله با عشق، با شور، با حرارت دیشب شب وداع، کلی جوونا دورشون جمع شده بودن. مارش نظامی به احترام این شهیدان نواخته شد و هر کس هم نجوایی با عطر شهیدان داشت. اومدیم که حداقل یه ثوابی هم برده باشیم، یه جایی کنیم برای روح این عزیزان. اجازه نمیدیم هیچی به خونتون با ایمار باشیم، نمیذاریم هیچ خدشه ای به اسلام وارد بشیم. مادران حاضر از غربت و گمنامی شهیدان وطن گریستند. الان خانواده هاشون کجا هم؟ هر کدوم یه جا دارن انتظار میکشن. لیلا به دخترم بگو که باباش رفتش، که اون راحت به خواب چشماش. امنیتی که الان هست، این آسایشی که الان داریم، 90% 100% مدیون شهدا هستیم. مردم پیام شهدا را همان مقاومت و ایستادگی در برابر تهدیدات دشمنان می‌دانستند. اونا که راهی که شروع کردن اولش مقاومت، اگه مقاومت نمی‌کردن به جایی نمی‌رسه. مرد و مردانگی، ایستادگی و مقاومت، همونی که مقام معظم رهبری افرا رفتش که اون یه میلیمتری از خاک جمهوری اسلامی ایران زیر پای دشمن نماند. به برکت خون همین شهدا، اینا اونها بودن که شرف ما رو حفظ کردن، ناموز ما رو حفظ کردن، کشور ما رو حفظ کردن. تدفین شهدا در هر شهر و دیاری، در هر منطقه و در هر محلی باعث میشه که هر بار مزار مطهر این شهیدان عزیز رو ببینیم به این یاد باشیم که شهدا برای چه رفتند و ما چه کار باید کنیم. حسینی بای، خبرگزاری صدا و سیما.